سلام، طاهری سفر هستم و با اخبار امروز جمعه 15 می همراه شما. دادگاه ولایت سوخت رستم ҷӯраев رئیس یک بازار ولایت را در قتل یتیم نابالغ و دوزنکی گناهکار دانست و به 17.5 سال زندان محکوم کرد. دو پاسبانی بازار نظری نک در ناحیه باباجان غفوروف نیز با گناه شرکت در قتل زیёدبек ҷӯраев یتیم 16 ساله و خواننده پرورشگاه شهر چکالف به 16.5 سال زندان محکوم شدند. ما از نقطه نظر خود از روی حالتی پرونده که برای ما معلوم بود احتمال داشتیم که سودی ویلایتی هنگام قبول حکم سودی از ماده 104 کودکس جنایتی به ماده 110 که جوابگیری جنایت را برای قصداً رساندن ضرر وزنی به سلامتی که باعث مرگ جبریده می‌گردد بندوبست می‌کند. لیکن معلوم گشت که سودی ویلایتی با سودی مرحله پایانی به خلاصه آمده است که در کردار سودشوندگان تنها جنایتی ماده 104 یعنی کشتار جای دارد. با گفته دادگاه سوخت هر سه نفر بعد دستگیر کردن زیёدبek ҷӯраев هنگام دزدی در دکان بازار او را به حد زدند که در جای حادثه هلاک شده است و مغز سر رفیق او ایرج ایسایف آسیب دیده است. این حادثه شب 16 ینور به وقوع پیوست و بحث زیادی را در مطبوعات تاجیکستان برانگیخت که چگونه یک فرد ثروتمند یتیم گرسنه را برای دزدی خوراک کشته است. یک دیپلماتی بلندپایه امریکایی گفت با وجود کم شدن شماره مردم فقیر در تاجیکستان، سوء تغذیه و یا نارسایی غذا یک مشکل جدی در کشور باقی میماند. دیوید لین، نماینده امریکا در برنامه جهانی کشاورزی و خوراک در سازمان ملل، در این باره روز 15 می در نشست خبری در دوشنبه سخن گفت. او که همراه با سوزن الیوت سفیر امریکا در تاجیکستان صحبت میکرد، افزود نان و محصولات نانی یک ترکیب اساسی دسترخوان تاجیکان است و از این رو زنان زیادی از نرسیدن ویتامین های لازمی دیگر رنج میکشند و با کمخونی و بیماری جاغر گرفتار میشوند. دانورهای شبیه حکومت ایالات متحده آمریکا و سازمانهای بین المللی می توانند کمک رسانند، ولی ما در تنهایی به اصلاح نمودن کشاورزی تاجیکستان قادر نیستیم. تا زمانی که ما به مثل ایالات متحده آمریکا و کشورهای دیگر سکتور خصوصی را جلب نکنیم، اصلاحات کشاورزی امکان ندارد. ولی فعلا ما شاهد تغییر وضع بوده می‌بینیم که تاجیکستان سعی دارد سرمایه‌گذاران خصوصی را به ساحه کشاورزی جلب کند. دولت آمریکا از طریق سازمان‌های بین المللی و هم آژانس رشد بین المللی ایالات متحده به دهقانان تاجیک و هم برای حفظ سلامتی مادر و کودک در تاجیکستان کمک می‌کند. در تاجیکستان با ساختمانی راه آهنی نو شروع کردند که ناحیه وحدت در نزدیکی دوشنبه را با شهر قرغانتپپا مرکزی خطلون بزرگترین ولایت کشور وصل می کند. در مراسم آغاز ساختمان راه که تقریبا 41 کیلومتر طول می کشد، امام علی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان شرکت کرد. تاجیکستان راه آهن زیاد ندارد و از این سبب انتقال مال و کالا از یک گوشه به گوشه دیگر کشور وقت و خرج زیاد طلب می کند. مقامات رسمی میگویند در نتیجه باران زیاد و سیل در جماعت دهات زرکمر ناحیه قبادیان 30 خانه ویران شده است و خسارات رسیده 10,000 سامانی را تشکیل می کند. سیل خانه ساکن این جماعت ولمت خالیار را نیز به کلی ویران کرد و او حالا با 4 فرزندش در خیمه زندگی می کنند. هیچی نمونده، همش گشتگیه. همش گشتگی همه چیز موندگی در خونه تو چی داشتید اگر خیلی ممکن باشد فهمیدن؟ کورپا میپوشیدگیمون، خروکمون، همه چی شرایط. پل هم داشته؟ پل نداشته. فلاکت شب 12 به 13 می به وقوع پیوست و در ناحیه های خراسان و وخش جیلیکل 10 خانه و 3 مکتب را قسما خراب کرد. 10 هکتار کشتزار دهقانان را نیز از بین برد. مقامات ولایت خطلون میگویند حجم زیان رسیده به ولایت را معین میکنند. 10 دانشجو و اختراعکاران جوان تاجیک روز 15 می در نمایشگاه در دوشنبه اختراعاتشان به مثل هواپیماهای جنگی را معرفی کردند.
در نمایشگاه جوانان نیروی ذهنی تاجیکستان در دانشگاه تکنولوژی در دوشنبه 200 نفر از گوشه‌های گوناگون تاجیکستان شرکت داشتند. نوریدین سعید وزیر معارف و علم در این نمایشگاه وعده داد که مقامات سعی می‌کنند تا اختراعات جوانان خریدار یابد و استحصال صنعتیشان به راه مانده شود. در تاجیکستان شکایت زیاد است که دانشجویان اکثرا نظریه می‌خوانند و عملی و تجربه در جریان تحصیلشان کم است. از طرف دیگر اختراعات عالمان هم خریداری در داخل تاجیکستان پیدا نمی‌کند. و اخباری از این هم بیشتر در وبسایت رادیو آزادی، در صفحه‌های ما در فیسبوک، توییتر و یوتیوب و هم صمیمه مخصوص رادیو آزادی برای تلفن‌های همراه.